تیتر اول امشب: جیش الهند مسئولیت انفجار در نزدیکی سفارت اسرائیل در هند رو پذیرفته. بازجویی مقامات هندی از چند ایرانی. دیدار وزیر خارجه ایران با ملا عبدالغنی برادر، معاون سیاسی طالبان. حمایت محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران از تشکیل حکومت فراگیر اسلامی در افغانستان. گفتگوی سخنگوی طالبان با تیتر اول. و تظاهرات گسترده هواداران الکسی ناوالنی در شهرهای مختلف روسیه. تا این لحظه بیش از 3000 نفر بازداشت شدند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. نیروهای امنیتی هند از چند ایرانی به ظن دست داشتن در انفجار نزدیکی سفارت اسرائیل در دهلی نو بازجویی کردند. گروه جیش الهند مسئولیت این حمله رو بر عهده گرفته و تهدید کرده که این انفجار آخرین حمله نبوده و حمله‌های دیگری هم در راه. بعضی مقامات اسرائیلی جمهوری اسلامی و سپاه قدس رو به دست داشتن در انفجاری که جمعه در نزدیکی سفارت اسرائیل در دهلی اتفاق افتاد متهم کردند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اسرائیل. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد انفجار روز جمعه در نزدیکی سفارت اسرائیل در هند؟ بله، خب همونطوری که گفتین مسئولیت این انفجار یک گروهی به اسم جیش الهند بر عهده گرفته، اما رسانه‌های اسرائیلی از قول مقامات هندی دارن میگن که اونها فکر میکنن این جیش الهند اصولا وجود خارجی نداره و فقط برای این هست که در واقع حواس اونها رو پرت کنه و مقامات اسرائیلی هم بر این باورند که احتمال بسیار زیاد دست سپاه پاسداران انقلاب اسلامی پشت این موضوع هست. بر اساس گزارش‌های رسانه‌های اسرائیلی و هندی تا الان 2 ایرانی بازداشت شدن و بازجویی شده از اونها و همچنین پلیس هند از مقامات این کشور خواسته که یک فهرستی از تمام ایرانیانی که در هفته‌های گذشته به هند سفر کردن رو تهیه کنه و در اختیار اونها بذاره. همزمان تمهیدات امنیتی در سفارتخانه‌های اسرائیل در تمام جهان و حتی در خود هند بجز سفارتخانه از جمله در مرکز مذهبی خبات که در بمبئی هست و 12 سال پیش حمله تروریستی به اون شده هم افزایش پیدا کرده. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم اسرائیل. در ایران امروز محمد جواد ظریف وزیر خارجه این کشور با ملا عبدالغنی برادر، معاون سیاسی طالبان و هیئت همراهش در تهران دیدار کرده و از تشکیل حکومتی فراگیر اسلامی در افغانستان حمایت کرده. سخنگوی طالبان ساعتی پیش به تیتر اول گفت این دیدار در فضای مناسب و خوبی برگزار شده. امروز قبل از چاشت جلسه بین ملا برادر خود، معاون سیاسی امارات اسلامی افغانستان و رئیس دفتر سیاسی و بین وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران محمد جواد ظریف برگزار شد. در این دیدار که در فضای خوبی برگزار شد، مسائل مربوط به 2 کشور مورد بحث و بررسی قرار گرفت. همچنان پیرامون وضعیت افغانستان، مذاکرات بین الافغانی، عمل شدن کامل توافقنامه دوحه و ضرورت صلح و امنیت در افغانستان و منطقه نیز بحث‌ها صورت گرفت. محمد شفیق همدم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان و تحلیلگر مسائل افغانستان از واشنگتن دی سی با ماست. آقای همدم، به نظر میاد که طالبان داره مذاکراتش رو هم با ایران افزایش میده، هم الان هیئتی به روسیه رفتن با مقامات روس مذاکره کردن. آیا هیچ تغییر موضع میبینید از اینکه قبلا به نظر میومد این مذاکرات بیشتر متمرکز هست به مذاکره با ایالات متحده در جای مثل دوحه؟ فکر کنم طالبان در این موضوع نهایت اشتباه بزرگ مرتکب میشن و شاید هم قیمتش هم بپردازن، به خاطری که ایران و روسیه البته دو مورد بسیار جدی در مورد مختل ساختن روند صلح و عامل اصلی بدبختی‌های افغانستان است. موضوع روسیه کشوری بود در زمان جماهیر اتحاد شوروی که هنوز هم افغانستان از مشکلاتش نجات نیافته و با تاسف که البته موقف ایران به خاطری که در افغانستان خواهان حکومت همه شمول اسلامی هستند بسیار غیر منطقی است، به این مفهوم که حکومت افغانستان اکنون حکومت جمهوری اسلامی افغانستان است، همه شمول است. یعنی اگر تعریف
ایران از حکومت همشمول حضور رهبری طالبان در حکومت باشه، تعریفشان از حکومت اسلامی و همچنان همشمول اشتباه است، به خاطر که ایران به یاد داره که طالبان دیپلمات‌های ایرانی را در افغانستان همیشه از بین بردن و کشتن و در اون زمان به یادم است که ما باعث یک محصول متعلم ما را همیشه طالبان جمع کرده بود که علیه ایران حملات خود انجام بدن. پس هم ایران و هم طالبان دو قطب مختلف و متفاوت مغناطیس هستند، هیچگاه با هم جور نمیان. تمام ایران به خاطر مختل ساختن روند صلح قطر است که ایالات متحده آمریکا و متحدینش هم در اعلامیه اخیر خود مشترکاً عکس العمل خود نشان دادن و فکر میکنم که مورد به طالبان ضرر بزرگ کرده. محمد شفیق همدم، مشاور پیشین ناتو در افغانستان، ممنونم از شما. همطور که گفتم همزمان به حضور هیئتی از طالبان در تهران، شماری دیگر از اعضای این گروه هم به مسکو رفتن. هیئت مذاکره کننده صلح افغانستان در دوحه هم گفتن که طالبان میز مذاکره رو ترک کردن و ما همچنان منتظر روند مذاکراتیم. ناتو هم اعلام کرده نیروهای بین‌المللیش تا بعد از ضرب العجل اردیبهشت ماه که جزء توافق طالبان با آمریکاست در افغانستان باقی میمونن. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه، از مسکو به ما پیوسته. آقای سفروف، شما هم همچین تصوری دارید که به نظر میاد با انگار خروج آمریکایی ها از افغانستان نقش پررنگتری روسیه و ایران دارن بازی میکنن الان؟ ببینید، قبل از آن که من به سوال شما پاسخ بدم، یک نکته هست که الان گروه طالبان میخواد کارت برنده خودشون را در موزه مسکو باز هم دوباره استفاده بکنن و فرمات مسکو را سر امریکا بکشن و باز فشار بیاورن. این نه و علل خصوص خودی فرمات مسکو بود که فشار آورد به امریکا و آقای ترامپ این قرارداد را، توافقات را با گروه طالبان سال گذشته به امضا رساند. الان که نگرانی طالبان از آن است که در امریکا میتونه رئیس جمهوری جدید تجدید نظر بکنه از آن توافقاتی که سال گذشته به امضا رسیده بود، اونها را وادار نمود که باز دوباره مسکو را یاد بکنن، به یاد بیاورن و دنبال مسکو بیان و این کارت برنده را باز دوباره بکشن که روسیه به امریکا فشار بیاورد که تجدید نظر از این توافقات نداشته باشه. مطمئنا الان برمیگردیم به سوال شما. دولت مسکو، دولت روسیه مطمئن است که امریکا و سازمان ناتو باید از افغانستان باید برود. در صورتی که اگر اونها نروند، هیچگاه اساس برای درست نمودن و تأسیس نمودن یک دولت فراگیری ملی با حضور قومیت و مذاهب افغانستان امکان ناپذیر است و بنابراین حتما باید به قولش بیست امریکا و باید این قراردادی که افغانستان را باید ترک بکنه باید انجام بشه، وگرنه صلح و ثبات کشور افغانستان نمیتونه حکم فرما باشه. روسیه مثل ایران خواهان آن است که هر چه زودتر در افغانستان صلح و صلاح برقرار بگرده و این بدون حضور امریکا و سازمان ناتو خواهد بود. رجب سفروف، رئیس مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه، از مسکو، ممنونم از شما. 46مین رئیس جمهوری آمریکا از چهارشنبه اول بهمن کارش رو شروع کرده. بیایید ببینیم این شغل ریاست جمهوری در آمریکا بجز قدرت سیاسی و شهرت چه مزایای مادی دیگری برای اونها داره. حقوق رئیس جمهوری آمریکا الان سالانه $400,000. ترامپ یکی از 4 رئیس جمهور در طول تاریخ آمریکاست که همه حقوقش یا بخشی از اون رو بخشیده. دونالد ترامپ تمام حقوق سالانش رو هر 4 سال به نهادهای مختلف دولتی و کارکنانشون بخشید. ترامپ و 4 رئیس جمهور قبلی دیگه سالانه حدود $207,000 به عنوان حقوق بازنشستگی میگیرن، اما این همه درآمدشون نیست. مثلا اوباما برای یک سخنرانیش میتونه حدود $400,000 بگیره، یعنی معادل حقوق 1 سالش وقتی که رئیس جمهور بود. رئیس جمهوری سالی $100,000 هم برای سفرهاش، $50,000 برای مخارجش و $19,000 هم برای تفریح و سرگرمی دریافت میکنه. رئیس جمهوری آمریکا $100,000 هم برای تغییر دکوراسیون میگیره که با اون میتونه خونه رو به سلیقه خودش تزیین کنه. اگر رئیس جمهوری حوصله‌اش از کاخ سفید سر بره، میتونه بره به خونه ییلاقیش در کمپ دیوید که تمام امکانات لازم رو داره، وسط یک منطقه جنگلی در مریلند. گاهی هم مهمون‌های خارجیش رو میبره به همونجا. رئیس جمهوری با هواپیمای بوئینگ 747 اختصاصیش سفر میکنه که همه جور امکاناتی از جمله یه بخش ویژه پزشکی و امکانات دیگه داره و میتونه میزبان 100 نفر هم باشه. گفته میشه که هزینه هر ساعت پرواز این هواپیما حدود $200,000. بالگرد هم داره که معمولا برای سفرهای کوتاه‌تر ازش استفاده میکنه.
یک گروه ویژه از پلیس مخفی به طور دائم از رئیس جمهوری آمریکا و خانواده‌اش محافظت می‌کنند. رئیس جمهوری هر جا بخواد بره با این خودروهای پیشرفته کادیلاک موسوم به هیولا سفر میکنه که هم ضد گلوله‌اند و هم ضد انفجار و حمله‌های شیمیایی. هزینه فعالیت پلیس مخفی سالانه حدود 2 میلیارد دلار و حفاظت از رؤسای جمهور سابق و همسر و بچه‌هاشون تا 16 سالگی رو هم بر عهده داره. رئیس جمهوری آمریکا بهترین خدمات بهداشتی رو دریافت میکنه و همیشه یک واحد مخصوص در بیمارستان آماده است تا در موارد اضطراری رئیس جمهوری اونجا بستری بشه. اگر یادتون باشه ترامپ چند روزی به خاطر ابتلا به ویروس کرونا توی یک بیمارستان بستری شده بود. مثلا هزینه درمان ترامپ حدود 650,000 دلار برآورد شده بود. البته خود کاخ سفید هم یک بخش مجهز پزشکی داره. علاوه بر اینها رؤسای جمهور سابق میتونن از کنگره برای تامین هزینه دفتر و کارمنداشون هم تقاضای بودجه کنند. برای مثال جورج بوش پسر در سال 2015 نزدیک به 1,100,000 دلار برای این مخارج بودجه گرفته بود. البته اگر رئیس جمهوری استیضاح و محکوم بشه بسیاری از این امتیازات بعد از دوران ریاست جمهوریش رو از دست میده. آرش علایی همکارم از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، در مورد امکاناتی صحبت کردیم که رؤسای جمهوری آمریکا دارن و اشاره هم کردیم که اگر استیضاحشون به نتیجه برسه بعضی از این امکانات رو از دست خواهند داد. همزمان میدونم که تعدادی از وکلای آقای ترامپ در پرونده استیضاحش در سنا استعفا کردن. به ما یک تصویری بده از تازه ترین ها از آنچه که در مورد استیضاح رئیس جمهوری قبلی آمریکا در کنگره داره میگذره. البته آقای ترامپ حتی اگر استیضاح هم بشه بعید میدونم برخی از این امکاناتی که شما گفتید به خصوص امکانات امنیتی که سیکرت سرویس یا پلیس مخفی بهش میده رو از دست بده. اما 5 نفر از وکلای ارشد تیم ترامپ برای دفاع در دادگاه استیضاح اون که قرار در هفته دوم ماه فوریه انجام بشه، یعنی دقیقاً این هفته نه هفته آینده، استعفا دادند و CNN گزارش میده که این جدا شدن تیم 5 نفر از آقای ترامپ با توافق دو طرف صورت گرفته. خبرگزاری‌های آمریکا گزارش میدن که به نظر میاد اختلاف نظر بین گروه دفاع تیم ترامپ و خود آقای ترامپ بر سر این بوده که رئیس جمهوری سابق آمریکا از اونا خواسته بوده که راجع به ادعاهای ثابت نشده در مورد تقلب در انتخابات ریاست جمهوری و بعد اینکه این انتخابات در واقع از دست آقای ترامپ ربوده شده صحبت بکنن و وکلا به نظر میاد که با این مسئله زیاد راحت نبودن. بنابراین 1 هفته قبل از این دادگاه در سنای آمریکا استعفا کردند. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. برفی همطور که پشت سر آرش هم می‌بینید، برف بخش گسترده از پایتخت ایالات متحده آمریکا رو فرا گرفته. تصاویر زنده هم داریم از خودرویی که داره به صورت زنده همین الان در خیابان‌های اطراف واشنگتن دی سی حرکت میکنه و تصویرهای زنده‌اش هم به ما مخابره میشه. همونطور که میبینید برف نسبتا سنگینی در پایتخت آمریکا آمده، چیزی حدود 10 تا 20 سانت گمان میره که بین امروز و فردا در پایتخت آمریکا برف بباره. در شهر دیگری در ساحل شرقی ایالات متحده آمریکا یعنی نیویورک گمان میره که فردا ممکنه تا 30 سانت برف بباره و زندگی بسیاری از شهروندان این شهر مهم آمریکا رو مختل کنه. 10,000 نفر از مخالفان پوتین امروز در مسکو و شهرهای مختلف روسیه با وجود سرمای شدید هوا به خیابون‌ها آمدند. بیش از 4,500 نفر تا حالا دستگیر شدند. این دومین تظاهرات بزرگ روزهای گذشته در روسیه است که به دعوت مخالفان برای آزادی الکسی ناوالنی برگزار میشه. مصدق پارسا همکارم از مسکو با ماست. مصدق، تازه ترین ها بگو چیه؟ میدونم که همسر او رو هم بازداشت کردن. بله، همسر الکسی ناوالنی و برخی از نزدیکان الکسی ناوالنی چه در بنیاد مبارزه با فساد چه در ستاد آن که نامش ستاد الکسی ناوالنی در سراسر روسیه در شهرهای مختلف نمایندگی داره بازداشت شدن. پیش از این هم که در کنار خود آقای ناوالنی همگوی او بازداشت شده بود برخی از فعالان نزدیک به او. امروز از خبرنگاران هم گزارش‌های وجود داشت در کنار این بیش از 4,000 تنی که بازداشت شدن، خبرنگاران زیادی هم بازداشت شدن. البته بعضی از اونها پس از مدت کوتاهی دوباره آزاد شدن. در سراسر روسیه پایان تظاهرات را اعلام کرده. خب شمار شهروندان کم شده با توجه به اینکه امروز برخلاف هفته گذشته که خب زمستان مسکو لطف کرده بود به حق تظاهر کننده ها، امروز دوباره زمستان روسیه به حالت عادی برگشته بود. خیلی خیلی سرد بود. هم مسکو هم شهرهای دیگر روسیه در بعضی مناطق دمای هوا تا -42 درجه می‌رسید. هم نه سرمای هوا نه هم فشار بیش از حد
نظامیان نتونست که جلو انتخابات بگیره. رئیس بنیاد مبارزه با فساد که از نزدیکان آقای ناوانی عذر میخوام کیفیت صدات خیلی مطلوب نیست و من مجبورم تو رو اینجا قطع بکنم. مصدق پارسا بود خبرنگار ما در مسکو و از شما پوزش میخوام به خاطر کیفیت بعد صدا. و همونطور که مصدق گفت تعداد زیادی گزارش شده، نزدیک 4500 نفر رو امروز در شهرهای مختلف روسیه بازداشت کردن که عمدتاً در مخالفت با آقای پوتین و در حمایت از الکسی ناوالنی به خیابان‌ها آمده بودند. دیروز خیلی کوتاه اشاره کردم که در یک تصمیم تاریخی امارات متحده عربی در قانون کسب تابعیت این کشور تغییراتی عمده داده. این قانون شامل سرمایه‌گذاران، نخبگان، دکترها، دانشمندان، مهندسان، هنرمندان، نویسندگان و البته خانواده هاشون میشه. دیروز شنبه شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نخست وزیر امارات متحده عربی و حاکم دبی در توییت این خبر رو تایید کرد و گفت این اقدام برای کمک به توسعه هرچه بیشتر امارات انجام میشه. حالا ببینیم قانون جدید امارات برای اهدای تابعیت دقیقاً چیه. بر اساس آمار بانک جهانی در سال 2018 میلادی امارات نزدیک به 10 میلیون نفر جمعیت داره که بیش از 80% رو خارجی ها تشکیل میدن. تا پیش از این گرفتن تابعیت امارات شرایط بسیار سختی داشت. بیشتر افراد خارجی با تمدید اقامت‌های کوتاه مدت در امارات زندگی می‌کنند. با اینکه قبل از این قانون جدید هم میشد تابعیت این کشور رو دریافت کرد، اما شرایط و قوانین بسیار سخت‌تر بود. مثلا در گذشته افراد فقط میتونستن یک تابعیتی باشن. یکی از تغییرات عمده‌ای که در قانون جدید اعمال شده امکان 2 تابعیتی بودنه. قراره که کابینه دولت، دادگاه‌های محلی و هیئت‌های اجرایی افراد واجد شرایط رو برای هر گروه تعیین شده در نظر بگیرند. شرایط اعلام شده به این صورت: سرمایه‌گذاران که باید دست کم در امارات یک ملک داشته باشند، پزشکان متخصصین باید در حوزه‌های تخصص داشته باشند که در امارات مورد نیاز باشه، 10 سال هم سابقه کار داشته باشند و عضو سازمانی شناخته شده و مرتبط با رشته خودشون باشند. دانشمندان باید در رشته تخصصی خودشون تحقیق معتبری انجام داده باشند، 10 سال سابقه کار داشته باشند و جایزه معتبری هم کسب کرده باشند. نخبگان و هنرمندان هم باید در حوزه تخصص خودشون پیشگام باشند و فعالیتاشون مورد تایید وزارتخانه‌های مربوطه در امارات باشه. کسانی که برای دریافت تابعیت انتخاب میشن سوگند وفاداری و پایبندی به قوانین امارات یاد میکنن و میتونن راحت‌تر از قبل شرکت‌هاشون رو در امارات تأسیس و یا ملک بخرن و بفروشن. البته درسته که امارات به استقبال افراد واجد شرایط رفته، اما در صورتی که این افراد هر یک از شرایط اعلام شده رو از دست بدن و یا تخلفی انجام بدن، امارات میتونه این تابعیت رو از اونها پس بگیره. گفتگوی داشتم با احسان رجایی، شهروند ایرانی که حدود 30 سال مقیم دبی و در مورد شرایط جدید کسب شهروندی امارات ازش پرسیدم. برای اولین بار دولت امارات تابعیت و شهروندی این کشور رو به اتباع خارجی میده، چیزی که تا به حال سابقه نداشته و قبلا فقط اقامت‌های 2، 3 و 10 ساله میدادن به متقاضیان. گروه هایی که شامل این تصمیم جدید دولت امارات میشن، اولین گروه سرمایه گذاران هستن و بالاخص خریداران ملکی، ولی کن هنوز مبلغ سرمایه گذاری و میزانی که باید ملک توی امارات خرید کنن مشخص نشده. گروه بعدی کسانی هستن که مدارک دانشگاهی معتبر دارن، البته باید طبق این قانون گروهی هستن که دولت امارات بهشون باید نیاز داشته باشه، از نظر علمی باید پیشگام باشن، حداقل 10 سال سابقه کار توی اون زمینه داشته باشن و اینکه مدارکشون همه به تایید وزارتخانه‌های امارات برسه. و گروه بعدی کسانی هستن که هنرمندان هستن، افراد صاحب فکر و خلاق هستن که توی این مورد آخر هم باید تمام مدارکشون بررسی بشه و مدارک بین‌المللی داشته باشن که مورد تایید دولت امارات قرار بگیره. بالاخره بازرسان سازمان بهداشت جهانی بعد از 2 هفته قرنطینه امروز اجازه پیدا کردن که از بازار شهر ووهان بازدید کنند، جایی که برای اولین بار مواردی از ابتلا به ویروس کرونا در اونجا گزارش شده بود. مقامات چینی بعد از مدت‌ها تکذیب در نهایت در آخرین روز سال 2019 گفتند که چند مورد از ابتلا به یک بیماری ذاتوریه ناشناخته رو شناسایی کردند و حدود 1 ماه بعد هم شهر ووهان قرنطینه شد.
در خبری مرتبط با واکسن کرونا، مجله تایم در گزارشی درباره کارایی واکسن شرکت مدرنا نوشته که این واکسن در مقابله با گونه‌های جدید ویروس کرونا هم موثره و میزان پادتن‌های تولید شده برای محافظت در برابر کووید 19 بعد از تزریق واکسن همچنان در سطح کافی هستند. اما در ایران دعوا و اختلاف نظر بر سر واکسن کرونا روسی اسپوتنیک همچنان ادامه داره. در جدیدترین واکنش‌ها سازمان نظام پزشکی ایران اعلام کرده سازمان بهداشت جهانی واکسن روسی رو تایید نکرده و ما هم اون رو تایید نمی‌کنیم. همزمان سعید نمکی وزیر بهداشت ایران در پاسخ به انتقادها به واکسن روسی گفته که به کوری چشم خیلی‌ها این واکسن رو اول به خانواده خودمون تزریق می‌کنیم. دکتر آلان فتوحی متخصص داروشناسی بالینی از استکهلم سوئد با ماست. آقای دکتر فتوحی، سوالات زیادی برای خیلی ها مطرح است که میخوان این واکسن ها رو بزنن، نگرانی هایی دارن. میدونم بخش قابل توجهی سیاسی شده، اما واقعا از کجا میشه اطمینان خاطر به دست آورد که یک واکسن مورد تایید هست و امن هست برای زدن؟ خب مراحل تایید واکسن و تستش بسیار مشخص و واضح هست و اونی که معلومه، خب این واکسن روسی که ایران خریداری میکنه ممکنه خیلی هم مؤثر باشه و کم خطر هم باشه، ولی چون اطلاعات مربوط به این تست ها منتشر نشده و جایی وجود نداره، به خاطر همین خطرات بالقوه‌ای که در اثر تزریق این واکسن میتونه به وجود بیاد اطلاعی در موردش نیست و این بسیار طبیعی است. ارگان های مثل FDA امریکا، EMA اروپا و سازمان بهداشت جهانی جاهایی هستند که اطلاعات مربوط به این نوع تحقیقات رو معمولا دریافت میکنن و بررسی میکنن. کارشناسانی دارن که این کار رو میکنن و بعد که مشاهده کردن که همه داتا رو هم گذاشتن، مشاهده کردن که واکسن مؤثر هست و خطرات بالقوه یا خطرات بالفعلی بهتر بگم نداره برای به اصطلاح کسانی که اون رو دریافت میکنن و بر روی چند هزار نفر تست شده، اون موقع این رو تایید میکنن. وقتی این مراحل طی نشده باشه و این اطلاعات در اختیار قرار داده نشده باشه، هر خطری ممکنه در اثر تزریق واکسن کسانی رو که واکسن رو میگیرن تهدید بکنه و این احساس خطر بسیار منطقیه. دکتر آلان فتوحی در استکهلم سوئد، خیلی ممنونم از شما. 39مین جشنواره فیلم فجر از امروز در حالی شروع شده که خیلی از سینماگران و روزنامه‌نگاران سینمایی از شیوه برگزاری و توقیف و سانسور در فیلم‌ها به شدت انتقاد کردند. امید حبیبی‌نیا همکارم از خانه در لندن با ماست. امید، این انتقادها چیان؟ خب فرداد، ببین جشنواره فجر داره 39مین دورش برگزار میشه، ولی شکل برگزاریش جوری هستش که انگار یک جشنواره آماتوریه و از سال اولش که داره برگزار میشه. ما اگه نگاه بکنیم به روند برگزاری جشنواره امسال، یعنی وقتی که 57 فیلم اعلام شد که برای هیئت داوران به نمایش گذاشته شده و 16 فیلم هم از تو اونها انتخاب شد، یعنی ما یک سازوکاری که در همه جشنواره‌ها دارن، یا یک هیئت انتخابی دارن، یک سازوکار مشخصی است برای جشنواره‌ها، در این جشنواره رعایت نشده و بلافاصله فیلم ها رفته به هیئت داوران و همه فیلم هایی که در واقع بخش سودای سیمرغ که بخش اصلیش هست به نمایش در میان، فیلم هایی هستن که به نوعی نامزد جشنواره، نامزد یکی از در واقع جوایز جشنواره فیلم فجر هستن. بنابراین خیلی انتقاد شده از این، ضمن این که حالا در همین جشنواره فیلم فجر ما شاهد توقیف و سانسور شدیدی هم هستیم. مثلا من یک مثال برای شما بزنم. حمید نعمت‌الله که 30 سال پیش ما در مجله هفتگی سینما با هم همکار بودیم، از سال 1382 هر سال داره یک فیلم در جشنواره فیلم فجر میسازه، از فیلم بوتیکش تا امسال. حالا فیلم قاتل و وحشیش که اساساً قرار بود در سال گذشته به نمایش در بیاد، در جشنواره فیلم فجر سال گذشته به نمایش در بیاد و امسال حالا به جشنواره رسید، گفتن که 80% این فیلم غیر قابل نمایشه. شما فرض کنید که حمید نعمت‌الله کسی است که حدود 25 سال داره در سینما ایران فعالیت میکنه به عنوان دستیار کارگردان و نویسنده فیلمنامه. وقتی خط قرمزها اینقدر محدود میشن که شامل یک فیلمساز اینچنینی هم میشه و در واقع از جشنواره کنار گذاشته میشه، شما میبینید که چقدر دایره سانسور شدید شده. ما ببینیم که چقدر این جشنواره به مسائل دیگه در واقع میپردازه. یعنی شما اگه نگاه بکنید تولیدات سالیانه سینما ایران کمتر از 135 فیلم هست، امسال رسیده به یه چیز در حدود 60-70 فیلم. در این جشنواره ما این تولیدات رو در واقع نمیبینیم، یعنی خیلی از این فیلم ها در جشنواره نیستن، به بهانه‌های مختلف رد شدن. خیلی از سینماگران مشهور رو نمیبینیم. اگه شما این 16 تا فیلم رو نگاه بکنید تقریبا همشون خودی هستن، یعنی همه کسانی هستن که یا مؤسسات
وابسته به سپاه پاسداران یا نهادهای نظامی و امنیتی هستن. بنابراین اصولا خیلی دارن میگن اساسا جشنواره‌ای در کار نیست که بخوایم ما در مورد جشنواره حرف بزنیم. ممنونم از تو. همکارم امید حبیبی نیا از خانه در مرکز لندن. این تصاویر زنده که پیشتر بتونه از پایتخت آمریکا در واشنگتن دی سی نشون دادم جالب. اجازه بدید قبل از پایان برنامه باز همین رو ببینیم. خودرویی رو می‌بینید که در یکی از خیابان‌های واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا در حال حرکت است و تصاویر زنده‌اش هم به ما مخابره میشه. نزدیک 2 سالی هستش که واشنگتن دی سی برفی به این حجم ندیده. برف آمده بوده در این 2 سال گذشته ولی کمتر از 2 اینچ. در بخش‌های مختلف شرق آمریکا برف داره میباره. تصاویر زنده رو هم میبینید از کاخ سفید که سفید پوش شده و در نیویورک هم در فاصله نچندان دورتر از پایتخت آمریکا گمان میره که فردا تا حدود 30 سانتی متر برف بباره و این نگرانی وجود داره که باعث قطعی برق و اختلال‌های دیگر در زندگی مردم شرق آمریکا بشه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه بعد از چند ساعت با زیرنویس در یوتیوب ایران اینترنشنال قرار میگیره. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.